بخیر. خب یک شمالک از اون طرف آمد منتها هوام گرم است امروز و اینمیج است که بچه فیلم رسید دیگه بخیر. شوخی های نمی بچه است. چی بگویم مایره و خوب شد که اول اونمو تصویر سنگ داشتی که اگر اونمو سنگ نباشه ایجاده خورد است یک عالم جنجال جور میشه که موترها بیدست برای در وطن ما خاطر نیست که موترها کلک یک قطار بره 5 قطاره و 6 قطاره میره. به هر حال 27 درجه امروز کابل گرمی است. از بس که هیجانی شدیم همین سلام هم یادم رفت. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، مانده نباشین، خستام نباشین، زلام نباشین، پسته باشین. پسته هم تو دانکایش واز خندروی. الهی من میگم در هر جایی که زندگی میکنین لبانتان پر از خنده، زندگیتان شاد و این وقت تشویش دم زندگیتان نباشه. و یک بار دیگر شما را خوش آمدید میگم و یکی دیگر از گزارش‌های ویژه شهری ما و من اینمی لحظه هم در ناحیه هفتم شهر کابل هستم، جایی که ما چندین بار گزارش داشتیم از این منطقه، اما از چند قسمت دیگهش برای شما گزارش داشتیم. فهمیدین دیگه که ما کجا هستم؟ ما در منطقه گذرگاه هستم. پل گذرگاه در اونو قسمت هست که گذرگاه دیگه جایی نیست که من سرش زیاد گپ بزنم. بسیاری هایتان معلومات دارین، میفهمین که گذرگاه در کدام قسمت کابل است. ناحیه‌اش برای شما گفتم. اونجا باغ بابر است، اون طرف 40 ستون، آقل شمس، زیارت مولا بزرگ، سرک نو 40 ستون، قلعه غیبی، دهن باغ 40 ستون و بالاخره هم دارالمان جنگلک هم اونجا است. پل براتان گفتم. البته یک دفعه ما سر پل گزارش داشتم که پل رنگ نکرده بودن. گفتم اگر رنگ نکردن از ماش خود رنگش میکنم. با چند روز بعد دیدیم که رنگ کردن. خانهشان آباد. خوب است که حداقل گپای ما را میشنون. اینی سرک رفته به طرف شهر. اونو کوه آسمایی است، دست راستم کوه شیر دروازه است و این سرک یک سرک بسیار خوب و پرخاطره برای همگی است، چون معمولا کسایی که به طرف باغ بابر می برای تفریح از این سرک میگذرن و میرن. دیگه گپی که در چند قدمیش باز پل شیر دروازه و اون قسمت‌های پیش و یغدان هم پیشتر میشنه. از همین قسمت گزارش نداشتیم، خواستم که از همین جا گزارش خود شروع بکنیم. امروز بسم الله گفته در دل چاشت هستیم. یک اونجا را که دیدم بیال یادم آورد. اونجا کوه توپ است. میگن در زمانهای قدیم وقت دل چاشت میشد توپ چاشت، نه؟ بازدم توپ چاشت یک فایر میکردن و نمو توپ کلای خبر که یعنی چاشت شده تو بده. و دیگه در رمضان هم خو همه قسم یک قصه داشت. ما گزارش داشتم از کوه توپ بر شما، ولی اگر شما با چیز معلومات داشتین در پایین ویدیو با ما شریک بسازید. از همین قسمت گپای خود شروع میکنیم با مردم خیلی ها عزیز ما. اما تو مایده قصه کده و ببینیم که اینو چه تغییرات آمده. میریم به طرف یخدان گفته و این که مردم ما چی کنه زندگی خود میگذرانند. حال هوا گرمتر شده میره. ببینیم که کیها به زندگی چی گونه نام پیدا میشناسیم ایتون تعقیبتون میکنیم. هگان قرضارت نباشی. نه خدا نکنه. یعنی این خدا نخواسته کدام گپ اشتباه نیست که بازی را نشر میکنیم. گپی طرف نره. این گپ کلگی از این موضوع خبر داره که موضوع رسمی است. موضوع رسمی است در ریاست. میگه در سر تابوت من گریه نکوی بی وفا، من جوان نامرادم خوش ندارم گریه را. که دارای معلق ما بگیریم همه نان ختم که هر چپسش بیادر نیم متر. خویره که زیاد که فشار بتی سعی که در گردیت میخوره. ها؟ اینی بچه چرا بالا شیشته؟ این شابالاست. شابالاست.
سلام خوب هستی؟ جور هستی؟ یکم سر حال چای صبح ندادنت؟ داده چی خوردی چای صبح؟ پنیر پنیر کت چی؟ کت مربا کت مربا. اولین گپای ما با اینمی شاهزاده بود، میگن پنیر کت مربا. خود معرفی کن. خیر جان جور است، بخیر است، خریدیس ان شاء الله قربان. اما شاهزاده بچه است. وقتی در چای صبح پنیر خوردی کت مربا، حالا باید سر حالم گپ بزنی و نوش جانت ما را خودم خانه چای صبح هم کس چای نمیته، میگه برو کار وظیفت وقت نشه. ها دیگه ها؟ ما دیگه مکتب میریم دیگه باید چای صبح بخوریم. آفرین. تو خود کتا کار میکنی مکتب میری، ما خود کار میم کم ارزش هستیم در خانه. و جای ازی که ما را قدر بتن نمیته. نام تا چی گفتی؟ محمد شوخی کردم یک رقم رای. مکتب صنف چند هستی؟ صنف سه. گفتم شوخی کردم امرای. صحیح. خفه نشده باش. نه چرا خفه شدم؟ صنف سه؟ مکتب که خلاص کنی بخیر چی کارا میشی بخیر؟ اول فکر نکردی؟ در آینده چی میشی؟ معلم، انجینر، دکتر، کدام میشی؟ دکتر. چپن سفید میپوشی. در تمام گزارش‌های هر نوجوان و طفل را که امروز مصاحبه میکنم میگم میخوایم دکتر شم. دعا بکنین که امی خداوند امی هر نوجوان و طفل را که به می آرزو می باشه الهی به مو آرزوهایش برسانش. آمین بگو. آمین. آفرین. سلام جان، خوب هستین؟ صدمن بخیر هستین؟ شکر الحمدلله. نام ما بریالای مرزایی. بریالای جان مرزایی، فکر میکنم با فامیل هستین، مادرم اصرار کرد. بله هم دیدیم گفتیم یک سلام علیکم کنیم. قربان سرت. یک مصاحبه کنیم. سرفراز باشی. کجا روان هستی جان بیادر؟ همین تو پیش یک مریض آمده بودیم اینجا، باز حالا بریم کار گرفت بریم طرف یک نان خوردن، نان چای، یک هتل بریم. شفای آجر والا خیر امروز خرچه میکنی؟ نه والا دایم خرچه کردیم. باز یک ذره خرچه رو دبل کنیم باز. خرچه رو دبل کنیم. کماندانم دیگه همراهت است. همراه از اونو پشت کا مردم موترش تندگاش. بس که تنها نری که رفتی کماندانم بود نه ما دایم هم تو فامیلش کار گرفته رفتیم ما رفتیم. تنها خوری مزه نمیده. نمیده. نان در جان ما نمیشینه. چی کاروبار است؟ از ما لباس فروشی دکان داریم در بارستان. والله خیلی کار جور است. شکر الحمدلله جان ما جور باشه. دکان کجاست؟ در بارستان. این شکر که حداقل دکان داره کار میکنه و امروز چقدر دوست داشتنی است. چقدر جای خوشحالی است که حداقل با خانم و اولادای خود میره که نان چاشت یک جای بخوره. شکر که میتواناییش داره و اینمی کلان گپ از بیادر باید شکر بکشی. باید که فامیل خوشحال زندگی کنه. انسان یک جای رفتی حالا پشت کار باید بگیری بری. یک مزه خاص داره. اولادا یعنی حالا از مکتب گرفتیم تنها در جان ما نمیشینیم که ما باید باشه. خیلی میبینی اولش تو کار از خانه گرفتی بازی از مکتب گرفتیم. ببری ایران هم کتت باشه. بخیر. جمع بیشتر خوب از طرف مام بخو. نوش جان شکر که مت آرام هستین این کارات است. هر روز از زندگی وطندارا میناله ولی که خودت حال نان خوردن میری یک جای شکر که حداقل یک نفر پیدا شد که دلش جمع است که فامیل خود ان شاء الله بخیر باشین. خوشحال شدم با امان خدا بخیر باشین. سلام بادار، خوب هستین؟ سلام بادار، خیرتیست جانا که جور کار خدمت است، برو با عزت باشی. در چند قدمی پل گذرگاه در این قسمت هستیم روبروی نیکوی توپ. اما رقمی که در اول گزارش گفتم که ما از اون قسمت ها گزارش داشتیم. فعلا اینی قسمت ها که اون طرفش قبرستانی هست و این طرفش هم چوب فروشی ها. باز من خواستم که سلام خوب هستین. باز من خواستم که امی دو طرفه سرک به اون طرف بریم. اما از وقتی که من دست چپ و راستم هم میشناسم ریزگک بودم و بگو اصطلاحات زی بچه اینمی رستد چوب فروشی هست در پولیش یگان چیزای دیگر رو میبینم مگر نمیفهم که اصل گفت حالا اینی جو چی هست و در من خیلی نفهمیدم السلام علیکم. خوب هستین؟ بخیر خیر. خوبه جان جور سلامت افضل جان خوب هستین؟ والله این چوکی بخی یک رقم بیشی تو که من حالا کات تو کار دارم او بدر اخ والله به خدا اصل کی خوب هستین؟ بخیر. نام ما رو یاد داری؟ میشناسیم تعقیبتون میکنیم هگان
قرضارت نباشی. نه خدا نکنه. نام خودت چیست؟ عبدالاحد. عبدالاحد جان، یک دو تا چوکی رو نمیجا مانده، فقط تماشا میکنه این فضا را. بازیش هفته هم نیست. نه سایه است. حالی چوکی دکانداری است، این چوکی سوپرمارکت است، این چوکی شاهانه است، از دفتر است. من بفهمم تفریح این لب سرک میشینم یکان موقع دیگه تفریح میکنم میشینم دیگه. احد جان چوکی تفریش اتیا کوچ مقبول است. نه چشمایتان مقبول است. والا احد ساعت تیر است. سلامت باشین. همیشه هم تو ترنگت خوش است؟ همیشه هم تو خصلتی است اصلا. همونطور است که اول چند ساله باشیم؟ تقریبا 33 34 باشیم. 33 34. یک تار موی سفید نشده شکر خدا. خدا را شکر. بله صحیح است؟ نه بگو شکر. شکر است. یک تار ریشت سفید نشده بگو شکر. شکر. سرزنده هستی بگو شکر. بله شکر. تر تازه هستی بگو شکر. شکر. با قوت آب هستی. شکر. شکرش تو گفته برو. شکر. او بدر ایرما تو است که غمای دنیا را نخورده که اون تو خودت را تازه نگاه کرده. این 20 دفعه بچه را گفتم غم نخور، بازی یگا مغمره میگه خدا میگی بیادر دلدگارا میگی خودت بگو. اول خودت خدا ببخشه، خودت اول بیادر یک ذره سرزنش کن که غم نخوری. حالا بگوش کنیم چی کنیم که غم نخوریم؟ بگو تو یک دو سه تا گپ که من به خودم اول امور تطبیق کنم. والا دیگه غم دیگه چندان خوب نیست دیگه. چی بگم دیگه؟ بخاطر گپ ما یاد ندارم دیگه تعریف کنیم. غم چیز خوب نیست. غم چیز خوب نیست. دیگه خوینه می کتا گپ بگو. بله. خدا خانه غم خراب کنه. آمین. خراب کنه دیگه خانه غم دیگه. ما را خراب نکنه. ما را خراب نکنه. قربانم. اینجا مربوط شما بشه؟ بله. چی حسوبه در اینجا؟ اینجا این چیزی گدام زایات از یکن زایات چیزا رو ما میخریم. این کار آینی کنه هم چیزا رو میکنیم. کار آینی کنه اینجا بتونیم ایست بریم؟ تو بیا اینجا جای چیزا هم هست که نه چیز نیست. خود دقت جای کنه تا اینای کنه باشه خب بیاز نامنظم می باشه دیگه. خب حالا اینجا بسیار جای کلان هم هست. این جایش از کی است؟ جایش از چیز از به نام آجیکستان میگه از می خب از جای شخصی است. جای شخصی برای شما به کرا داده. بله. کرا میدین. بله. و بازی ها اینای کونه را از کجا کی جمع میکنه با شما میاره؟ همین سیستم خرید فروش چه رقم است؟ سیستم خرید فروش حافظ جان است. ما خرید پیرگر داریم کراچیوان. کشتای کوچه میگیرن، ارزان میگیرن، قیمت میگیرن، کار خودشون است. ما باز یک نرخ نما برشان دادیم که فلان چیزی نه قدر فلان چیزی نه قدر. با نرخ خود باز ما میخریم، باز ما با پابرکروی میکنیم. او یعنی از هر چیز برش نرخ دادیم؟ بله. مثلا اونجا ماشین کالاشویی کنه است، بخاری کنه است، یا مثلا تا چند میخرن؟ هر کدامش به نرخ خود داره. 1500 و 600 و نظر به چیزی ارزش خود دیگه. این نفرایی که کراچی داره پشت کوچه میره یار شما ماش میتین؟ نه ماش نمیتیم. نه ما گفتیم اونا چیز با قیمت پایین میخرن، باز با ما با قیمت بالا. با شما بفروشن، با شما با قیمت بالا میخرن. بله. بعد از شما کی میخره اینا؟ بعد از پیش ما دیگه ما خود ما رای میکنیم در چیز می پابرکای زوبان. پابرکای پلاستیک این چیز اونجا رای میکنیم. یک گپ مهم بوده، گپ کتا بوده. بله. خدا زیاد بده. خدا زیاد بده که جمع کردن بخیر باشین. در کاروبارتان برکت. اینا ببینین که پروردگار وقت بنده خدا است کده هنر یک کارم برش میکنه. بله. حالا یک کس میره از پشت کوچه میخره، باز یک ارزان تر از خانوالا، باز هم به خانوالا یک 4 پک مال کنیش میخره میشه، هم به خود از او که یک 4 پک باز پس به تو مفروشه فایده میشه و باز خودت به فابریکا میتی همین طرف فایده میشه. این می زنجیر باره ما شما یکی به دیگه ضرورت داره. بله. بند نیشکر است. بند نیشکر. احد همیشه تب خوش باشی. سلامت باشین. قربانت شم. بخیر باشین. بسیار گپای شیرین زدی. بخیر باشین. سلامت باشین. بخیر باشین. آرام باشی. اینا بیادر. سلام جور بخیر. جور بخیر. سرت خوب بخیر هستی جان تا جور این طرف استاچن کرویت اون طرف در اون طرف این پالی ما دیگه. پالی ما. آفرین پالی ما. تو جور هستی؟ مکتب بودی؟ چند سال درس خواندی؟ 7 سال. 7 سال. کدام مضمونا را؟ دری ریاضی دنیا تی میاره. خب این نمیاره دیگه یاد نمانده. خوب درس خواندی امروز؟ خب درسایتون خوب شد؟ خب صحیح میخوانی؟ کتکی و محکم؟ آفرین. صف چند هستی؟ 3. نام خدا. خودت؟ عبدالوحید.
صنف چند هستی؟ صنف 6 خودت؟ عبدالمهرالدین خودت؟ وهابالدین بیشک بالا. خب تو دیگه بخیر چی کاره میشی دا اینده؟ ما دکتر خودت؟ خودت؟ دکتر خودت؟ انجینیر 3 تا دکتر، 1 تا انجینر، 1 تا پیشتر دکتر میشه، 4 دکتر، 1 انجینر. انشالله که به آرزوهایتان برسین. چی تحفه دارین برای ما بخوانین؟ ترانه، شعر، چی؟ داره کسی؟ بگوین دیگه که کنی باز هفته و زود خانه برین که مریض نشین. صحیح است؟ ندارین چیزه؟ خب انشالله تا دیگه دفعه میایم آمادگی بگیرین. برو دیگه یک کلاگک بگیرین. خب یک دانه کلاگ باز خدای نخواسته هفته و مریضتان نکنه. خب برین دیگه برین با امان خدا. خداحافظ تان. خداحافظ. تو چطور هستی؟ جان کی میگه سلام علیکم. ما از بغلان آمدیم همینجا دیدیم تا آمدیم پیش. از بغلان آمدین؟ نه ما امیر در سایه هم کار داشتیم. ما دیوال ما در تاکسی بودیم تو را دیدیم اینجا تاش دیدیم گفتیم باش یک دفعه خودت معرفی شیم ببینیم. سرشم دنیا را برای ما بخشیدی. حال پیسه تاکسی باز از جا نگیری تاکسی هیچ تو؟ گپی نیست خودت دیدیم برای ما کل چیز است. قربان سرت. خوب خواستی. بغلان چی گپ است؟ خیر خیرتی است. حالا تو بچه بغلان هستی در کابل؟ در بغلان آمدیم در اینجا به خاطر تذکره یک کم عمرش چیز شده بالاست میخوایم پایین بیاریم. در سایه آمدیم اینجا روز چهارشنبه برای ما گفته بیا تثبیت سن شود. تثبیت سن شود. دیگه امروز آمده بودیم تکت گرفتیم نوبت شد. بخیر 14 میایم تاریخ 14 میایم باز داخل میریم. مشکل ما را. حالا کسی که سنش بالا باشه تذکره او رو پایین آورده میتونه؟ $200 میگیره پایین میاره سنش. اگه بالا پایین باشه بالا میبره اگه بالا باشه پایین میاره. نه این $200 چه رقمی بازار سیاسی یا در حکومت میتی؟ نه در حکومت میتی. یکی از طریق خود دولت کسی را چیز کرده که مثلا یا سنش اشتباه باشه یا بالا باشه یا پایین باشه با اینجا که میری $200 از پیش تو ما چیزش میگیره. یعنی این خدا نخواسته کدام گپ اشتباه نیست که بازی را نشر میکنیم گپی طرف نره. این گپ کلگی از این موضوع خبر داره که موضوع رسمی است. موضوع رسمی است در ریاست کلگی خبر داره که بازت نشه که ریاست ثبت احوال نفوس نه باز ما را ملامت کنه که خبر دقیق نشر نکردین باز ملامت نشید. این کلگی خبر داره از این گپ و کلگی نمیشه میاد روز 1000 نفر میاد. اگر پایین باشه بالا اگر بالا باشه پایین. دیگه خیلی کار قانونی است. کار قانونی است. صحیح دیگه اینا چیزی که بعض از نقل قول کرد لالای ما از ریاست ثبت احوال نفوس. بله. دل ما جمع باشه. دلتان جمع. کاروبار دیگه اینجا نیست فقط سر مشکل بود پس مشکل بود و میریم بخیر پس بغلان. میمان ما میشی. سلامت باشین. یک شعله بغلانی ما میشه برات. سلامت باشین. اگه همراه ما میمان میشین. چیز کار خدمت. سرفراز باشین. بسیار تشکر قربان سرت. الله ماجور است. خوب است خیر است. گفت ما یک شعر میگم بگو که ما به صبرانه منتظر است. میگه در سر تابوت من گریه نکو ای بی وفا من جوان نامرادم خوش ندارم گریه را. شعر و تو تقدیم کنم لالا سیم. نه جوان هستی فکر زندگی را بکو دلت چرا نپا. کم زندگی را لالا سیم. حالا خب مشکلات است. خب میفهمم تو هم مشکل داری ما هم دارم دلت زنده نگاه کن. شعر وارو باش. زنده خو نگاهش میکنه من شکر. خو یکم دیگه اینا تو نه زنده نگاهش زنده نگاهش میکنیم شعر وارو. بچه بسیار خوش است. کمک شوخی کردم. نان تیار لالا سیم. خدا کمت نکنه. خوش باشی، جور باشی، آرام باشی. چی کاربار میکنی؟ از من این زرای جدم گل فروشی است. یگان گل کسی خرید میرسن پشت خانه. پیسه گیرت میایسی. شکر والا میگذره دیگه چی بگم بتا. قربان سر. همیشه سرزنده خدا زنده باشی خیر باشه. مکتب نخوندی؟ خواندم. تا صنف چند؟ تا صنف داره. بعد از اون ماندی. هم یک کمک دیگه شیما میکنی 2 سال بعد خلاص. والا دیگه از مانم یا آقای من خدا بخشه 1.5 سال میشه که فوت کرده. دیگه بعد نمیشه نونوار خانه خودم از اون تا فعلا لالا سیم. برو بخیر باش. برو دیگه چی بگم. والا اینی دود کدام دیگ نمانده باشن دل چاشت هم است. اگه ختم است درای ما میجا. سماوات است. براستی هم سماوات است. ما دیدیم او را دل تو را خوش میسازم. ما گفتم کدام دیگ ماندن که درای ما لقمه بگیریم همه نان ختم که هر چپسش بیادر نیم متر. کمی لقمه دیگه که خلاص تا شب هم نان دلت نمیشه. خو افسوس که نیست دیگه. اگه نه خدا گت میکردیم اینو میجا. این چو فروشی هایی است که من گفتم از زمانهای سابق در اینمی گذرگاه بوده و اصل می باشه.
او بداری هر کس یک داز در دستش است. غریبیست؟ سلام علیکم. ماندانه باشی قراریست انشالله. مجبور هستیم. خیرتیست؟ فهمیدیم. جانا که جور است؟ شکر فضل خداست. غریبیست؟ غریبی است. از هر چوک آمدیم 2.5 روپیه. حالا شما در چوب فروشی کار نمیکنیم مگم؟ نه در چوب فروشی از چوک کار والا. از بیکاری آمدیم فهمید روز 2.5 روپیه اینجا چوب پوست میکنیم. روز 2.5 2.5 کرایه هم عجیب خود دادیم تا اینجا را. تا اینجا را. ها. والا خیلی شما کارگر بودین. این چوب فروشی از شما نیست. نه چوب فروشی از ما نیست. اصل نفر اون نفر دیگه اون نفر دیگه است. اون اصل نفر اون آدم است نه؟ یعنی نفر. یعنی نفر هم است نه؟ خب با اون کوها تصویر مشکل دارن خیر است. حالا ما گفتم که چوبا را چرا تو پست میکنن؟ خب تا گپ ما دیگه طرف رفت. اینا ببینین که در روز 2.5 ساعت مشکل است به خاطر از اینکه 2.5 ساعت نفقه خیلی سخته ده. چند نفر تعداد فامیل است از خودت؟ 8 نفر. از خودت؟ از ما 11 نفر هستیم. حتما خانه هم کرایی باشه دیگه. کرایی. از اردوی تو؟ ما کرایی است. این حالا این 2.5 روپیه را ضرب 30 کنیم. 10 6000 35 1500 خوی 7.5 هزار. اما تر میشه. این حالا آیا این هر روز گیر نمیاد. این حالا گفته تو هر روز گیر 5 روز هم یک روز گیر نمیاد. این تو روزاست که فهمیدی 10 روز هم 2 روز گیر میاد. مثلا این تو کار. اگر 30 روز اما تو بتن باز یک چیز خاط شود. اگر این حالا باز در هفته یک دفعه رقم بوری خوب نمید. چند روز آمدین؟ امروز ما تازه آمدیم. تازه آمدین. چند روز گفت باشین پیسه میدن. معلوم نیست دیگه باشه که چی. معلوم نیست. اینا ببینین که مردم ما به این شکل زندگی خدا پیش میبرن، گذران میکنن. ای کاش مکلانای ما از یک دل میسوختن. هدف ما وطن کاش که تو. اگر دلسوزی می بود. هدف ما تنها حکومت قبلی نیست. حکومت‌های گذشته را میگه. بالاخره هر کسی که باشه. هر کسی که باشه اگر دل میسوخت امروز به این شکل نبود یک فرد عادی مملکت ما که در روز 2.5 ساعت زندگی خدا میشه. این سخت است. سخته. حالا ما چی حالا مثلا بگیم که حالا نه خوب است شکر بکشین یک جای یک نفر گفتم بیادر نان خشک یک دانه دادستش بود گفتم خیره به یک دانه نان خشک امیال شکر بکش. مرا گفتن والا مردم تشویق میکنه بعضی ها البته گفت یعنی به این حالت شکر بکشن. او برادر این گپ ما به این بنا نیست. قربان محبت های کل شما شم. همین آدم انتقادم که میکنه باید دلیل منطقی باشه. هدف ما یک چیز نیست که مثلا ما بگوییم که نه مشکلات نیست شما شکر بکشین. خب بیکاری است. مسئله مکتب و پانتون اون رقم است. اینمی تو سی مشکل حل شاه خودگاه ما شما مشکل نداره. مشکل نداره. حالا برای ما شما هر نظامی که در این ملک است باشه برای ما فریمانی ارزانی زندگی خوب باشه. زندگی باشه خوب باشه. این نمیره کار. یک سولات کار داریم یک کاروبار باشه اولادای ما فهمید درس و تعلیم صحیح برسه خوراک و پوشاک صحیح برسه. دیگه ما چه کار داریم؟ بخیر باشی. خوشحال شدم از دیدنتان. من تو این کارم اونقدر سخت نیست. حال هوا ذره گرمتر شده میره. سخت نیست آسانه خوبه. توکل به خدا. کلنگ کده خوبه. آب خوردن هم نداریم. نداریم. این بخی بامبا نیست. ما خو یک گپک همیشه از زبانم برآمد کار سخت نیست. ما وظیفه چرا دیگه کارت بالاخره کارگری سخت آسان فرق نمیکنه فهمیدی؟ نه سخت است. او بدر من شوخی میکنم. خب میگم باش که انگیزه از اینا خراب نشه. اگه نه باش تو. بسم الله الرحمن الرحیم. دست نزنی. خویره که زیاد که فشار بتی سعی که در گردیت میخوره. ها؟ مثل که بیادر بادرنگ پوست میکنی رام باید تو خوبش پوست کنی تو نشه که بیادر گوشت در پوست ببری. واقعیت است. که بانجان سیاه و کچالو یگان تا پوست میکنه در یک سر کچالو بیادر نیم سر کچالو میکشه. نیم سر دیگه در پوست میبره. خب به هر حال خسته نباشی. اینا بگی ما براتون او روان میکنم. دست بچه همیجا روان میکنم. همه تو یخ بخورید. خیر عزیز تو میشه گفتی او نداره میارم. زنده باش. خیر بینه. خدا کمتان نکنه. سرفراز باشیم. خوش شدیم. قربان سرتان. اینا بیادر اینی دیگه زحمت کشی. چیز با آسانی به دست نمیه.
27 درجه گرمی ماه هستیم اینجا، ولی این کارا بدون شک سخت است. ولی به هر حالش پروردگار لازم دیده که این بیادارا اینجا بیاین این کارا بکنن. هر چی از جانب الله است. به هر حالتش باید چی کنیم؟ شکر بکشیم. کاکا سلام، جور بخیر، صحت خوب است؟ کجا آمدی تا سرستاین کردی؟ از مکتب آمدم. مکتب آمدی؟ شما کلاه سفید است یا لنگوته؟ همه شکر کلاه نیست. نیست؟ نه. لنگی یا دستار؟ از او هم نیست؟ نه از چیز نیست. صنف هفت هستیم ما فعلا. نه کلاه سفید است نه دستار؟ نه خیر. از شما هم تو بیرم همین خالی. چطور است؟ این خوب بود یا؟ خب باش گپ سر از همیست. این خوب بود یا پتلون؟ این خوبه نسبت به پتلون کرده. بیشتر میگی که شکر نیست. نه گفتم کلاه و لنگی. به خاطر لنگی و چیز نیست. خب مشکل است کارات. جور کردنش مشکل است. اگه نه بسیار مقبول میگن. خب یک ذره یک جنجال داره نه؟ جنجال داره. خب نان چاشت نخوردی دیگه. دیگه میریم طرف خانه می. هیچ پخته کرده باشن خبر داری؟ خدا میفهمه دیگه. هر چی در دیگ بود در کاسه میبره. ای خیلی. برو اشتیای خوب. برو که کشته. یک گفتنی به امارات اسلامی دارم که مسابقات میره واس کنه. همین یک گفتنی؟ بله. اونم دیدم شنیدم. برو با امان خدا. بخیر باشید. کاکای بایسکل ساز با من جالب است. گفتم جایی که گرم است، گفت گرم است. خب از او گرم است دیگه. این هفته تکه سیاره گرفته که چی رقم هفته هم کش میکنه. یاد امی استاینا بخیر، یاد امی گلکا بخیر. ای یاد اینی پرتیگکای پشت تایر که گله میگرفت. صدقه امو دوران نوجوانی، امو بایسکلکای چینایی 1 میله و 2 میله. صدقه امی زنگکای سابقه. ای دلم میشه که میگه کارم ماچ کنم. یه گمش که چی بگویم دردات تازه میشه. سلام مادر گل. بخیر جان بخیر است. بیا که مزاحمت برکس. یک پشتو گشتم اینم تو رید نمیپالم میگم در کجا پیدایت کنم تا خب بدونین میگه پارک با هم میگن باز من ایران میمونم 1 سال چیو بدن هر روز دم کابل است. نیدیم تا والا جا چه پشت چه سونم اومدی نه کدام جای کابل میباشی؟ چه سونو برجا نوبرجه. ما چند بار بچه نوبرجه رفتیم؟ دیدم تا چه دیدم تا اومدم نبودی نه وقت رفته بودی قربان سرت. کجا روان هستی؟ 3 پشته و 4 پشته هستی؟ رفته بودیم یکم پیش بیا. 3 پشته و 4 پشته کجا میرین؟ رفته بودیم شاید یه توله خریدیم بعد اون تک موبایلم گرفتیم اومدیم. اوه بیا که توله خریدن بیا. نه میام من خودم میام خودم نیستم. خیرتیست؟ شکر. بلگی جور است؟ شکر بخیر بشه. گلش کوه داد. من تو مسواج گل میشه. نه خیر. موتورسیکل خوب چیزه؟ خوب است که اگر استفاده سه شود. موتورسیکل خوب چیز است اما بسیار باید احتیاط بکنید. از بایسکل و از پیاده روی کده. خب پیاده روی بر ساعت خوب است، همونطور از پیاده رفتن کده. یکی پیاده روی یکی پیاده رفتن. که جایی میری. از وا کده خوب است اما باید بسیار زیاد احتیاط. اگر نه که باز احتیاط نکنیم. بعض از بسیار احتیاط میره زیادی نفرادش خدا کشته لنگ کرده پایش میده شده. دارم بینید یک کمک به جای شو روی دستت پای دمیده کجاست. بله. یک ذره احتیاط شو. نصیحت نیست یک نظر است که مقصد خیر ببینید. گپ دیگه طرف نبرن. خب چیزی که به ما جالب بود لالا گفت ما یک طولام خریدیم بکشید از اینجا. طوله شورش بکش. صدا میره خریده. والا این خوبه در میفهمی نواختن طوله کار ساده هم نیست. و این مرا بسیار خوشم میاد و باز میگن که چی هم داره. چی داره؟ چیز جوانمرگی داره نه؟ جوانمرگی داره نه؟ من یاد ندارم. تو برو یک کمک برو حفیظ لالا. حفیظ لالا سعید تو لار بلد هستی. باور کن در کلم زندگی مینه مخه نواخته. چی میگی تو؟ خب این راستی کی یاد داره برای ما که یک پارچه بسیار اما تو خوبه برای ما بنوازه. والا این نو شوق کرده نمیره خریده. خیلی کمکی هم که بینه من آورم که بنوازی سه. دفعه خودت برای اولین بار گرفتم خرید. نمی یک کمک چیکو که ببینم. نو شوق کرده یا میگه یاد شده خیلی چرا کم یاد بگیره. ما خودم گرفتمش اصلا. ها؟ یاد داره کاکا تو یاد نداری؟ بسیار سخت است مگم. تا کدام سر شیف.
یگان سایه باشه یگان جوی باشه لب جوی لب جوی باشه لب جوی باشه بسیار مزه میده دگان باغ یا مولا دلم تنگ اما قرام بنوازی که تام دیگی که دل ما بخیر یا من یاد ندارم این همین نو شوق کده که من یاد میگیرم میگم خون میرم دفتر بگیره برای کمک کوشش کن صدا خیر تو مرا ور نو یاد استی تمرین کو جور میشه قربان سر خو یک شوق است یک شوق است خوش شدم از دیدنتان برین سرفراز باشین اکانت تیک تاک دارم لایف فالو دارم مقطع او به در اکانت تیک تاک مت بیشتر از 36 دانه 40 دانه تیک تاک به نام است اما یک دانه از ما از کال اوقات گم شده باشه خیر اگم تیک تاک های دیگر هم دیدین امام به ما میرسه با عزت باشین سرفراز باشین چه شکر ما نمیدل لافیس خدا قربان سرتون با عزت باشین خب سلام علیکم جور بخیر جور هستین صحت شما صحت خوبه بخیر هستین قرار است صحتمند هستی بخیر هستی شکر الحمدلله شما خوب هستی شاهزاده حالا میاد مکتب لیسه بیوار رخصت شدیم شما خوب هستین لیسه بیوار رخصت شدیم همون طرف میری نه من میرم طرف خانه من طرف چلستون هستم خب اگه ایسو میری که مایده بریم بخیر باشی خیلی از دیدن تا خوش شدم و هر وقت برنامه تان میبینیم بخیر باشی بخیر باشی تشکر بخیر با امان خدا این حالا دیگه از اینجا اون دکوی آسمایی ببینین که نوشته است اونو آنتن ها را که میبینین اونمو آنتن ها از شبکه های مخابراتی است اینمی گزارش هم که شما از طریق تلویزیون میبینین از برکت اونمو آنتن ATN است آریانا تلویزیون نتورک اون دا اونمو بالا ATN نوشته است یعنی که با خوبی و براحتی از اینجا کوه آسمایی هم معلوم میشه و بیشتر یک گپ دیگر اینجا میخواستم بگم که ما یک رقم فراموشم شد یعنی قبرستانی ها از زمانهای سابق و قدیم به این طرف و هنوز هم بعضی کسایی که از این دنیا وقت وادهشان پوره میشه تا نفتی میرن باز مردم این منطقه هم اینجا دفن میکنن خداوند کل ما شما رو دراز نصیب بکنه من تا بعض جاها را که آدم یگان وقت میبینه یک رقم میره به مو یاد دوران جوانی و نوجوانی اینجا که می آمدیم خانه خویشاوندا بود خانه قوما بود باز دم سرویزایی که از طرف سینمای پامید طرف چلستون و این منطقه می آمد ما دیگه باز خوش داشتیم که بغلش شیشه بشیدیم در طرف ارسی موتر بگویم و کلکلی موتر بگویم که بیرون بتانیم خوبتر ببینیم تماشا کنیم همو دوره همو فضا همو هوا و همو نوجوانی باز این قسمت ها را که میبینیم همو وقتا یادم میاد او وقت هم گذشت حالی هم مگذره عمرم وفا و بقا نداره اگر کسی چیزی به گفتن نداره که ما اونو طرف میرم هست مهربانی سلام خوب هستی خوب هستی جانا که جور است شکرم خدا خوش تیپ قربانت بخیر سلامت حالا از پنتون آمد و از خاطر تو از موتر پایین شد قربان سرت ساعت خوب است هر شب که یک ویدیوی تر نبینیم ایت نمیشه سرفراز باشه خیر است نگفتی محمد بصیر یوسفی است بصیر جان یوسفی چی میخوانی در پنتون جانو بده کامپیوتر ساینس پیدا میتونی بله اگر کوشش کنی داره از دیدنت بسیار زیاد خوش شدم همچنان این چی خدمت کنیم خانه نزدیک از دکان با عزت و شکر که جوانای سر چاشت است بفهمم این رقمی خو نمیشه نه قربان محبت شم با عزت و شکر که جوانای ما مصروف درس هستند قربانت خوش شدم از دیدن تشکر لالا خوش باش آرام باش برو با عزت باش با امان خدا صدقه پروردگار شم همین روزی خودم میخوره همه تو نیست ما همه تو این دکان فلسکاری
در جمع اینمی بزرگوارا شیشتم چی یک دال، چی یک کدوک، چی یک برنج، چی یک کچالویی که در داخل برنج انداختن. اینی نانا دیگه که از اوله قبل دست این بیادرها میخورن چی یک کیف میکنن. بخصوص اینی بچه که لغمه میزن. اما تو نیست؟ ها. مزه میده؟ ها. کارم کردی یا نه؟ نه مکتب بودم. نه برو خیلی تو رو خم مزه نمیده. نه باز مکتب که رفته صحیح است. کار میکنم. ماما جور هستی؟ شکر. صحت خوبه؟ شکر. نامه که چیست؟ نام ماجی عبدالجمیل. ماجی عبدالجمیل. این بچه چرا بالا شیشته؟ این شابالاست. شابالاست. چرا کم شابالاست؟ خیشات دوستی دیگه شابالا بود. نه نامزاد شده زمین. خب. نه خیست هم صحیح شاز دیگه. جمله نوتویاست. از جمله نوتویاست. جمله نوتویاست. نام خودت چیست؟ امید است. نام خودت؟ الیاس. نام خودت؟ محمد زمیر. زمیر جان. ولی چقدر وقت میشه که نامزاد شده؟ نامزاد شده. نامزاد شده؟ بله. یک هفته. میشه. کوکی خیلی پلاو بخیر دیگه. خبر نداشت از آمدن خودت دیگه بازار وقتی بیای یک مرات میکنیم اگر این رقم مفت و چفت نمیمانیم که از پیش ما بودیم. نه ان شاء الله دیگه ما در خدمت هستیم. صحیح است؟ بله. نمیشه بگو که بگو یک پلاو میتم. هر وقت که بیای حفیظ جان یک پلاو میتم ان شاء الله بدون دل ما جمع باشه. ها بخیر. ایشا بالا باز سر گپش استاد است. در خدمت است. ها. سابق مردمای کارگر هستن خدمتگزار است. قربان سرت. کل ما شما خدمتگزار. یک چیز دیگه همیشه سابق بود کسی که شام میشد با یک نفر دیگه در پالیش میشنن میگفتن شاه بالا. باز که قدم از اون میگه ترازی گفته که معامله پیش رفته. که زودی رام پایش بند شوه. ها؟ قربان سرت. ها؟ ترچی؟ تنگرش چه رقم میگن؟ ما هم نفهمیدیم خیلی از 4 دیستن تنگر چی است بگو که ما بفهمیم. چی یک برنجش تو دیدی؟ گپ ما سر تنگر بود. ببخشید که ما لقمه هم صحیح قرط نکردیم. این بچه میگه یکی خوش شابالاست باش حال گپ از او را بگوییم که صحیح است یا نه؟ که میگن شابالا هم کسی که مثلا شیشته در اونجا شابالاست یک دیریشی در جان از آب میگن میشن پالوی شاه. بله. این تنگر دیگه وقتی که عروس از خانه شاه میبرن یا از هتل میبرن باز اون پالی شاه عروس سابقا هم سیت پشت سر بود خواه شاه یک ذره یک محترم و فشن شده خود شاه دریوری میکنه عروس بیادر در سیت پیشری میشینه نه حالا تو یک ذره چی شده سابقا تو نبود اون سیت پشت سر یک پرده میزدن محتر یک چیز را باز شاه عروس پشت سر میشید با یکی دو نفر اونو را ای بچه میگم که شاه و عروس که میره تا خانه شاه تنگرو مزاحم یکیش ما ناو شنیدیم این ما هم ناو شنیدیم نه اما تو یک چیز بود که میرفتن ولی نامش حال ای گفت هم دیقانیش گفت هم دیقانیش حالا ما تو یک چیز هست یا نه حالا ما قبول داریم یک دو نفر میرن نه دو نفر حالا ما هست که میرسانن عروس اوجا باز پس میان تسلیم میکنن رواج از موتر کم میگیرن موتر یک سیته میگیرن آفرین حالا رواج از موتر یک سیته میگیرن تو چی تو میکنی باز باش که میگه سر خودت است ببینی اما کدام مدلش بود کدامش هست کدامش رسم رواج بود هر کدامش که بودم قربانه من که میبینم مرا راجز هستی تا هر چی که گفتن هم تو میکنی خب این گادی را گل پوش نکنه گادی را والله آخه اصلا مزدموست آلی گپا را خود زدیم اینا لگه بار ما را کسی ملامت کرد چی بگویم نمیکنم شما که کتبه کار غریب کارت خب یا خود قدردان نه قربانت باز خود بزرگ ماستی گپت خود صحیح است مثلا ما مردمای کسایی هستیم که کارگر هستیم قربان سرت با عزت باشی کارگر تاج سر از با غیرت از قهرمان است که کار میکنن خوش شدم از دیدنتان در سرخانتان برکت نانکتان بخورین تشکر ما هم یک چند لقمه خوردم بسیار مزه‌دار بود روبروی لبنیات گذرگاه هستیم تا همین قسمت از خود پل گفته به این طرف آمدیم وقت گزارش ما تمام است تا فردا و یک بخش دیگه از کابل خداحافظ یک 3-4 لقمه که دیگه همیشه مزه داده کدوکش به میده ما جان از دیگه ما از همون میخورم ما یک چند لقمه دیگه اجازه خو است چرا ما هم براتون قربان سر اون طرف با عزت باشی اون طرف دستکایتون بلند کنین خداحافظ تا فردا